He's on to you. یعنی فهمیده داری چی کار میکنی، بو برده داری چی کار میکنی. چه نوع فهمیدنی؟ زمانی که یه کار نادرست یا غیرقانونی انجام میدی و یه نفر بو میبره. He is on to you. گوش کن. Everybody knows, Adam, the cops are on to you. Everybody knows, Adam, the cops are on to you. Everybody knows, Adam, the cops are on to you. Everybody knows it. The cops are on to you. Everybody knows. همه میدونن. ادم اسم طرفه. The cops, پلیسا are on to you. بو بردن داری چی کار میکنی؟ They are on to you now. They are on to you now. They are on to you now. جمله‌ای که شنیدی رو توی قسمت کامنت ها برام بنویس. Why are you late? My alarm didn't go off. ساعتی که خوب گذاشته بودم زنگ نخورد. My alarm didn't go آقا الارم تو اینستاگرام پستر رو دیدم 7 میلیونم ویو خورده بود. تو بهتر میدونی یا اون؟ از داخل فیلم ها یاد بگیریم. با بقیه چی کار داری؟ My alarm didn't go off. My alarm didn't go off. خب بچه ها میدونید که واژه alarm به معنی هشداره. alarm clock یعنی ساعتی که کوک میذاری تا به صدا در بیاد، زنگ بزنه و تو رو بیدار بکنه. حالا اینجا میگه my alarm clock didn't go off و did not منفیش کرده چون تو گذشته بوده. حالا go off هم اگر با alarm بیاد به معنی به صدا در اومدن یا زنگ خوردنه. my alarm clock didn't go off. حالا به جمله بعدی گوش کن و اون رو داخل قسمت کامنت ها بنویس. My alarm clock was going off. My alarm clock was going off. بعضی از واژه‌ها هستن که 90% زبان آموزا به اشتباه ازشون استفاده میکنن. برای مثال everyday. everyday اگه سرهم باشه به معنای روزمره یا روزانه است. برای مثال everyday shoes. کفشای روزمره. یا everyday activities. everyday activities. فعالیت‌های روزانه یا فعالیت‌های روزمره. ولی اگر everyday جدا نوشته بشه به معنای هر روزه. I exercise every day. می‌بینی every day جدا نوشته شد؟ اینجا به معنی هر روزه. I exercise every day. ولش کن اون شخصو. اگر آقا باشه میگی let him go. Let him go. Let him go. اگرم خانم باشه میگی let her go. Let her go. Let her go. ولش کن.